سلام بچه‌ها، ماهیایی که دیروز گرفتیم امروز می‌خوایم درست کنیم. با دو تا روش مختلف سرخشون بکنیم و همین که ببینیم کدوم روش مختلف سرخ کردن بهتره، همین که بین ماهی سفید و پرچ کدومش طعمش بهتر در میاد. یه چند تا تکنیک خیلی خاصم واسه تمیز کردن ماهی، مخصوصا ماهی سفید بهتون نشون میدم که مطمئن باشید طعم ماهی رو خیلی بهتر می‌کنه. اول از همه از فیله کردن و تمیز کردن ماهی شروع کنیم. با یه چاقوی تیز پشت آبشوش ماهی رو میبریم، میریم پایین تا برسیم به استخون. بعد چاقو رو 90 درجه میچرخونیم به صورتی که نوک تیزش به سمت دم ماهی باشه و موازی با این استخون تیره کمر حرکت میکنیم به سمت دم ماهی تا اینکه میرسیم به تقریبا نزدیک اون باله آخری که زیر شکم ماهی هست. اونجا دیگه این استخون دور شکم ماهی تمام میشه. میتونیم چاقو رو کلا بفرستیم توی اون سمت و ببریم و تا انتها حرکت کنیم. بقیه فیله کردن مثل بقیه ماهی هست. اون دور استخونای شکم ماهی حرکت میدیم چاقو رو طوری که گوشت رو از استخون جدا بکنیم. آخرش هم با یه برش کلا فیله رو جدا میکنیم. برای جدا کردن فیله از پوست چاقو رو میفرستیم از انتها، میفرستیم زیر قسمت گوشت یا فیله ماهی با زاویه خیلی کم، در حالی که پوست رو نگه داشتیم میکشیم زیر پوست تا انتها و فیله رو کلا جدا میکنیم. خب تا اینجا یه کار مثل فیله کردن بقیه ماهی بوده، اما واسه وایت فیش و حتی بعضی ماهی‌های دیگه یه نکته خیلی خیلی مهم هست که طعم ماهی رو به شدت تحت تاثیر میذاره و اون این قسمتی هست، این تیره پشت کمر هست که یه گوشت قهوه‌ای رنگیه، بهش میگن مادلاین. این رو حتما باید حذف کنیم و الا خیلی بوی زخم میگیره ماهی. علاوه بر بو میگن که بیشترین آلودگی‌های ماهی مثل جیوه و این چیزا تو این قسمت جمع میشه، بنابراین وقتی اینو حذف می‌کنید در واقع گوشت سالم‌تری به دست میارید. واسه جدا کردن این فرض کنیم مثل شکل وی انگلیسی هست این لایه و از دو طرف دو تا برش نازک با زاویه چاقو میزنیم و میریم زیر این قسمت، سعی می‌کنیم این رو کامل بپوشونیم، میریم زیرش و وقتی هر دو طرف رو جدا کردیم و رسیدیم میگم شکل وی انگلیسی تقریبا این رو بریدیم، کافیه فقط یه انتهای این مادلاین رو بلند بکنیم و بکشیم، مثل زیپ کامل از بقیه ماهی جدا میشه. اگر تیکه‌های اضافه‌ای هم مونده که با نوک چاقو میتونیم ببرین و جدا کنین. این مرحله خیلی خیلی مهمه و من تاکید میکنم حتما انجام بدین، مخصوصا واسه ماهی سفید. نکته دیگه تمیز کردن ماهی سفید این هست که یک لایه استخوان خیلی نازک توی وسط این فیله هست که اگه میخواین جدا بکنین اینو کامل با دست میتونین حسش بکنین. انگشتتون رو میکشین، این استخونا مثل یک ردیف پیدا میکنین، دو طرفش دو تا برش میزنین و این به صورت یک لایه نازک برش میدارین. همینطور اگه میخواین که ماهی بهتر سرخ بشه، بیشتر حالت کرانچی و تورت پیدا بکنه، اگه تیکایی از ماهی هست که زخمی هست اینا رو برش بزنین، نازکش بکنین. بعد از این کامل آماده سرخ کردنه. تمیز کردن ماهی پرچ هم به همین صورت. خوشبختانه ماهی پرچ مادلاین نداره، اون لایه تیره پشت کمر رو، و همینطور استخوان ظریف داخل فیله نیست. به خاطر هم مثل بقیه ماهی‌ها با دو تا برش میتونید راحت فیله کنین و گوشت رو از پوست جدا بکنین. یه روش دیگه هم هست که توی یکی از ویدیوهای شورت من گذاشتم، با اون روش میتونین کل ماهی رو توی چند ثانیه تمیز کنین، پوستش رو بکنین. در واقع لینک این ویدیو رو میذارم بالا، اگه خواستین اون روش رو هم میتونین امتحان کنین. بچه‌ها ماهیایی که فیله کردیم رو می‌خوایم دو تا روش سرخ بکنیم. توی روش اول توی آرد و مخلوط ادویه پوششش میدیم، سرخش می‌کنیم. توی روش دوم همین کار رو اول انجام میدیم توی مخلوط آرد و ادویه، بعد تخم مرغ بهش می‌زنیم، بعدش هم توی پودر سوخاری دونه درشت اینو بهش پوشش میدیم، یعنی دو تا پوشش در واقع میگیره و بعد سرخش می‌کنیم و ببینیم کدومش بهتر از آب در میاد. کمی ماهی سفید درست می‌کنم، هم طعم اینا رو امتحان میکنیم، همین که ببینیم یه روش پختن کدومش بهتر میشه. اولین کاری که میکنم تمام ماهی ها رو توی پودر از این برنگاه که در واقع مخلوطی از
انواع اقسام ادویه ها و زردچوبه و آرد و این چیزا پوشش میدم. بعدش بعضیاشو مستقیم سرخ میکنم، بعضیاشو نه توی تخم مرغ قوطه میکنم. بعد یه پودری که یکم دونه‌هاش درشتره توی اون میزنم و بعد سرخش میکنم. ببینیم کدومش بهتر میشه. بعد اینو حسابی تکونش میدم. خیلی خوب همه تمام سطحاش در واقع پوشش بگیرم. برای سبزیجات از این سبزیجات خوردن من استفاده می‌کنم. مثلا روغن زیتون، یک کمی هم سویا ساس، و در این من می‌ذارم که خودش با بخار به تدریج پخته میشه. من یه دونه سفیده تخم بیشتر استفاده نمی‌کنم، چون فقط چند تا ماهی کوچیک مرینیت بکنم توی این ماهیایی که قبلا پوشش دادم با اون پودر اولیه میزنم توی تخم مرغ، توی سفیده تخم مرغ. بعدش هم با این پودر برد کرام، یعنی در واقع خوردنون، البته ایتالیایی یه مشت تماینا هم داره، ولی توی این میزنم و بعدش هم سرخ میکنم. این دو تا پوشش که داره باعث میشه که ماهی یا گوشت یا مرغ هرچی که هست رطوبتش رو بهتر حفظ کنه و پرآبتر بشه. حالا بستگی داره که اون کریسپی و در واقع خشک‌تر بخواین یا اینکه پرآبتر. اگه خشک‌تر بخواین فقط همون پودر اولیه، اگه پرآبتر بخواین جوسی‌تر در واقع بخواین توی این تخم مرغ و این برد کرام بزنیم، اینطوری در میاد. ماهی الان تقریبا تموم شده که فاصله که نداره آماده میشه. این سبزیجات هم دیگه آماده شده. خب این سری دوم ماهی‌ها، اونایی که اولیه پوشش آرد و ادویه بهش داده بودیم رو توی تخم مرغ میزنیم. اول یه پوشش نازک تخم مرغ، بعدش هم توی این پودر سوخاری قوطه بر میکنیم، یه پوشش هم از این بهش میدیم، بعدش هم سرخش میکنیم. این ماهیایی که ما روش درست میکنیم رنگ قهوه‌ای تری به خودش میگیره که به خاطر سرخ شدن اون پودر سوخاری است. خب حالا من خودم یه امتحانی بکنم اول ببینم این پرچ با پودر سوخاری. عالی. این پرچ بدون پودر سوخاری
خیلی خوشمزه است ولی من با پودر سوخاری رو ترجیح میدم. حالا بریم وایت فیش. وایت فیش با پودر سوخاری. واقعا فوق العاده است. این بابا and اوکی. خب رایان شما وایت فیش امتحان کن. خب حالا اون یکی قهوه‌ای تره رو با پودر سوخاری، اون یکی امتحان کن. این آره. کدومش بهتره؟ این با پودر سوخاری. کم تو امتحان کن. اول اینو امتحان کن. خب حالا بعدش اون یکی. این آره هر دوتا پودر سوخاری بس. منم همینطور نظرم بود. حالا اینو امتحان کن. پرچ. پرچ یا وایت فیش؟ وایت فیش. کیان شما چی؟ پرچ. اوکی. من هر دوتا رو به یک اندازه دوست دارم ولی با پودر سوخاری نه، هممون با پودر سوخاری بیشتر دوست داشتیم. خب بچه‌ها دیدین که بین دو تا ماهی سفید با اختلاف کمتری مزهش بهتر از ماهی پرچ در اومد. دلیل اصلیش اینه که اون کاری که کردیم که اون مادلاین رو حذف کردیم با چاق بردیم، این مزهش رو خیلی بهتر میکنه. اگه اونو گذاشته بودیم مونده بود واقعا مزه بهتری نداشت. اما مهمتر روش دوم سرخ کردن، دیدی که با اختلاف زیاد تمامه، هم من هم بچه‌ها اون روش رو بیشتر دوست داشتیم. روش دو تا پوشش یکم زمان بیشتر میبره به کار ولی واقعا مزهش بهتر بود. امیدوارم شما امتحان کنید، لذت ببرین و اگه هم خوشتون اومد کامنت بگذارین پایین. لطفاً لایک و سابسکرایب یادتون نره. میبینم تو ویدیوی بعدی.